سلام، من اطهر هستم، شف هالستیک از استانبول زیبا. میزبان شما از استودیو اطهرز مطفاک. اینجا قرار آشپزخانه سلطانی در دربار عثمانی رو با هم مرور کنیم و الان اپیزود اول، مطبخخانه سلطان. وقتی از شکوه امپراتوری عثمانی حرف میزنیم معمولاً ذهنمان میرود سمت تاج و تخت، میدانهای جنگ یا بناهای باشکوهی مثل ایاصوفیه و مسجد سلیمانیه. اما در دل قصر توپکاپی جایی بود که کمتر کسی از آن حرف میزند و با این حال قلب تپنده زندگی دربار محسوب میشد. مطبخخانه سلطنتی. بخش اول، عظمت مطبخخانه. این آشپزخانه یک اتاق ساده نبود. بر اساس منابعی مثل توپکاپی سرای متفکلری نوشته احمد سواد و دفترهای رسمی مطبخ امیر دفترلری، یک مجموعه عظیم با چندین بخش تخصصی بود که در برخی دوره‌ها بیش از 1000 نفر پرسنل داشت. بوی ادویه، برنج تازه و روغن حیوانی همیشه در هوای ضلع شرقی قصر میپیچید. روزانه تا 4000 وعده غذا برای سلطان، خاندان سلطنتی، وزرا، نگهبانان و خدمه آماده میشد. بخش دوم، سلسله مراتب آشپزها. در رأس همه باش آشپز قرار داشت، یک مقام رسمی که مستقیما توسط سلطان محسوب میشد و باید ذائقه او را دقیق میشناخت و سلامت غذا را تضمین میکرد. حتی در مواقع خاص در جلسات سیاسی حاضر میشد. زیر نظر باش آشپز، آشپزها به چندین گروه تقسیم می شدند. نانپزها، اکمکچیلرها، گوشتپزها، اسجیلرها، برنجپزها یا پیلاوچیلرها، شربتسازها، شربتچیلرها، شیرینی پزان یا حلواچیها یا حلواجیلر. هر گروه سرآشپز مخصوص خود را داشت، ولی همه تحت فرمان باش آشپز کار می‌کردند. بخش سوم، لباس‌ها و نشانه‌ها. طبق منابع سرای تشکیلات نوشته اسماعیل حقی، هر آشپز لباس مخصوص داشت. کلاه بلند سفید، رداهای بلند با رنگ‌های متفاوت برای بخش‌ها و کمربندهای پارچه‌ای که گاهی همان دستمال آشپزی بودند. در جشن‌های رسمی این لباس‌ها تمیز، آهار خورده و از بهترین پارچه‌ها دوخته می‌شدند. بخش چهارم، ساعات کار و نظم روزانه. کار آشپزخانه قبل از طلوع آفتاب شروع می شد. نانپزها باید نان صبح را قبل از بیداری سلطان آماده می کردند. گوشتپزها دیگها را از صبح زود روی آتش می گذاشتند و شبها بعد از شام کار تا نیمه شب ادامه داشت. شستن ظروف، تمیز کردن تنورها و آماده سازی برای روز بعد. بخش پنجم، مطبخخانه سلطنتی در زمان جنگ و سفر. وقتی سلطان یا سپاه به سفر یا جنگ می رفت، بخشی از مطبخخانه همراه او حرکت می کرد. به این واحد سفر مطبخی می گفتند. آشپزها دیگ‌های مسی کوچک و تنورهای
قابل حمل داشتند. جیره غذایی شامل برنج، گوشت خشک شده، عدس و نان فطیر بود که سریع و بدون امکانات زیاد آماده می شد. بخش ششم، امنیت غذا. هر غذایی که برای سلطان تهیه می شد ابتدا توسط چاشنیگیر امتحان می شد تا از نبود سم یا آلودگی مطمئن شوند. این کار آنقدر مهم بود که در دفتر سرای بارها به آن اشاره شده. مطبخخانه سلطنتی فقط یک جای پخت و پز نبود. قلب تشریفات، سیاست و شکوه قصر بود. در قسمت بعد می‌بینیم که سلطان‌ها دقیقاً چه می‌خوردند و چرا بعضی خوراک‌ها فقط ویژه یک نفر بودند. اگر این قصه ها برایتان جذاب است، کانال را دنبال کنید و نظراتتان را برای ما بنویسید. همراه @هرزموتواک بمانید.